سلام علیکم دامل عزیز. علیکم السلام و رحمت الله. یک سوال داشتم در باب پسابیا. من در شهر رسیه قرار دارم. من گرفتن پسابیا برای ما حلال است؟ بله حلال است. همین یک شرطش را پرسیدنی بودم. همون شرطی پسابیا دادنم میفهمیدم که همون دخادی مرا دیده ایستاده برای پسابیا گرفتن اجازه میدادیم. اگر همون دخادی من زیاد باشد من با همون دکومنت قلبکی با آنها دکومنت سپارم، آن وقت گرفتنم جایز است؟ اصل فریب و دروغ حرام است. این اصل است. یعنی کسی که اگر فریب گوید دروغ گوید جوابگری دارد. اگر جواب داشته باشد در نزد الله تعالی جواب میدهد، جواب داده نتواند جزا داده میشود. اصل ممکن نیست. یعنی این کارهایی که شریعت برای ما حرام کرده است، دروغ گفتن، فریب دادن، اینا حرام است. بله.